محترمین، ما فعلا در مدینه منوره و در مسجد جناب نبی کریم صلی الله علیه و سلم نشستیم و از چند روز به این طرف روز اولی که حجاج آمدن و به مدینه و سرگردانی حجاج دیدم و بی‌پروایی معلمین و عدم علمیت این معلمین دیدم، افسوس کردم که چطور به این رقم افراد و اشخاص معلمین مقرر میشه در حالی که اصلا نه فرایض حج برش معلوم است، نه واجبات حج برش معلوم است، نه گپ زده میتونه و نه هم در خدمت حجاج است. فقط در اینجا بیشی و چای بزن و اینجا بیشی که تیزو گپ بزن و حجاج بیچاره گرد میگردن که به ریاض الجنه چطور برم، وقت چطور بگیرم و امثال ازی. لطفاً احساس مسئولیتتان بکنین، از الله بترسین و این امت مسلمه که داخله میکنن، پول میپردازن و این حاجی صاحب از اینمی پول از اینا و به می ترتیب میایه و اینجا در خدمت از اینا خدمت که نمیکنه ولی مردمی که به حج آمدن او فریضه حجشان هم صحیح ادا نمیشن. خواهش بنده از مسئولین امور ایست که از الله بترسین و افراد را با حجاج روان کنین که مردمای دانا و خبیر باشه. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.